با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو آیدیاپد L3 را آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف. خب بعد باز کردن پیچا دریومون از دستگاه خارج میکنیم و با استفاده از ابزار شروع به باز کردن قاب میکنیم. در حین باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قاب دستگاه بشکنه. به این صورت. خب رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم من سوکت باتری رو از دستگاه خارج میکنم. به این صورت. رم این مدل دستگاه رم DDR4 هستش که در پایان این ویدیو با نحوه خرید اون شما را آشنا میکنیم که برای باز کردن اون با فشار دست زبونها رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم و برای جا زدن دوباره اونو داخل شیار قرار میدم و به سمت پایین فشار میدم. خب ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا طبق ادامه ویدیو این کالا رو خریداری کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.